سلام رفقا. آقا این وضعیت دلنگون آخوندا اونم بعد از تمدید تحریما همچنان ادامه داره و خودشونم تو شیشو بشن که بالاخره چه خاکی باید تو عمامه بریزن. از یه طرف دل با پسا مشغول فوت کردن تو بادکنک نقض برجامن و میگن باید ما هم بریم براشون. نقض برجامه و اون پروسه نقض به نظر من باید اجرا بشه، شروع بشه. بله، بعدم از همین فرصت تمدید تحریما استفاده کردن تا یه حال اساسی از دولت شیخ فری بگیرن و دمدمای انتخابات بهش بگن تو اصلا بی‌حسی مزمن داری. یعنی هر بلایی هم که سرمون بیارن اصلا حسشو نداری که تکون بخوری. دولت بر سر دوراهی، مماشات یا اعلام نقض برجام. سخن اصلی ما اینجاست که آیا قرار است این رفتارها و بی‌حسی‌های مزمن در ماجرای اخیر و تمدید تحریم‌های ایران در کنگره و سنای آمریکا هم تکرار شود، یا اینکه می‌توان امیدوار بود به حرکتی متقابل از سوی دولت روحانی تبدیل شود؟ شریعت نداریم که میگه اصلا جمع کن برو، میگه زدی نظام و زهرمال کردی رفت، همه چی رو در و داغون کردی، اصلا نخواستیم، برو رد کارت. همراه خسته نباشید به تیم مذاکره کننده هسته‌ای باید گفت کشتی هسته‌ای کشورمان در امواج پرتلاطم نیرنگ ها به ناخدای دیگری نیاز دارد که دشمن شناس و موجاشنا باشد. بله، از اون طرف حالا حرف جماعت جام زهری چیه؟ میگن اصلا این بحثا نیست، میگن اصلا کی میگه برجام نقض شده، بابا همه چی روبراهه، ایشالا گربه است. باید سرمونو پایین بگیریم که موج رد بشه. حمید ابوطالبی، معاون سیاسی دفتر رئیس جمهور: نقض برجام توسط یکی از اعضا را نمیتوان یک جانبه با نقض پاسخ گفت. هر نقضی اقدام علیه تمامی متعهدین خواهد بود. خب حالا اصل داستان چیه؟ اصل داستان رو از زبون رئیس کمیسیون امنیت مجلس آخوندا بشنوید که میگه بابا اصلا اقدام چیه؟ مقابله به مصر چیه؟ اصلا مگه میتونیم کاری کنیم؟ وضع خرابتر از این حرفاست. در نقطه مقابله ما یک کشور نیست، آمریکایی که از شش کشور هست، پنج به اضافه یک، معنیش همینه. و تا اونجا که ما مطلع هستیم اروپایی ها مخالفن، طبیعتاً چین و روسیه هم نظرشون نسبت به اقدامات آمریکا مثبت نخواهد بود. بنابراین در واقع ما حتما نباید آغازگر در واقع عدم اجرای برجام باشیم. در واقع عزما حکایت کسی رو داره که طناب تحریم گردنشه، داره سفترم میشه، بعد اینا میگن حالا که طناب داره سفت میشه بیا یه کاری کن، خودت بیا چارپایه رو هم زیر پات از زیر پات بکش. بابا خب اگه این کار رو بکنه که فاتحش خونده است که. ضمن این که اوباما هم بای بای، مصوبات بعدی هم در راهه. شما میدونید الان ما 30-40 تا قانون جدید در کنگره آمریکا داریم، اینا در آب نمک خوابوندن قانون ها رو نمایندگان کنگره منتظرن آقای اوباما پاشو از کاخ سفید بیرون بذاره شروع کنن پروسه تصویب رو. بله آقا جون، هارت و پور زیاد دارن آخوندا، اما ته خط تو مخمسه ای گیر کردن که تکون نمیتونن بخورن. آخه عزمای زهر خورده که نای این شاخشونه کشیدن ها رو نداره، گذشت دوره این عربده کشی ها، حالا دور کش اومدن خود عزماست. خداحافظ شما تا فردا.